گاهی اوقات احساس افتخار به حکومت کیان و نمیدونم هخامنشیان و اینها هم بود. اینا تصورات واهی است، توهم، افتخار آفرین نیست. افتخار عزت ملی، یعنی احساس افتخار متکی به واقعیت. این خیلی مهم، این عزت ملی. و حالا شواهد و نشاناشم میگم همون کوروش کبیر خودمونه. ذوالقرنین همون کوروش کبیره. ما میتوانیم افتخار بکنیم به این که در قوم فارس یک پادشاه بزرگ وجود داشته که عدل گستر بوده و انسان موحدی بوده و همه عالم رو تحت سیطره و قدرت خودش گرفته. این کسایی که میرن خلاصه پیش کوروش و یه سری فکر میکنن باید بیدینی بکنن، حواسشون باشه یه چیزی شبیه به پیغمبر مواجهیم ما در قرآن.